سلام رفقا، به کانال اسکیپ تیوب خوش اومدید. امروز یه ویدیو متفاوت براتون آماده کردم و اگه این ویدیو رو کامل ببینید و متوجه بشید که چه توضیحاتی میدم در موردش و چی هست دقیقاً، بعد از این دیگه شما مشکلی با مدارهای بوستر نخواهید داشت، بوستر یا تقویت کننده. همطور که میدونید یک سری مسیرها مثل بکلایت، آیسی بکلایت توی گوشه‌های تلفن همراه، توی به طور مثال توی گوشه‌های LCD TFT که ولتاژی بین 20 تا 30 ولت نیاز داره، یا توی آیسی های تصویر توی گوشه سامسونگ روی LCD های اولدشون ولتاژی حدوداً به 7 و 6 ولت 7 و 6 ولت نیاز داره، یا نمیدونم اسپیکر بلنگو احتیاج به حدوداً 6 تا 8 ولت ولتاژ نیاز داره برای کار کردن، برای خروجیش. یا مثل همین آیفون 7 که الان من براتون خیلی ساده این شکل رو کشیدم، این برای آیسی VDD بوست یا تقویت کننده ولتاژ هستش که براتون کشیدم و اینجا دارید میبینید. بقیه لاین ها رو نکشیدم، خیلی ساده خواستم فقط مدار بوست رو بهتون توضیح بدم یا مدار تقویت کننده رو. خب اگه من اینو توضیح بدم، قشنگ ساختار کلی مدارهای افزاینده رو شما یاد خواهید گرفت و طبق این روش آخر ویدیو یه مطلبی خواهم گفت که احتمالاً خیلی بعدها به دردتون میخوره، یعنی بعدها میتونید خیلی ازش، حتی در آینده هم میتونید ازش استفاده کنید غیر از الان. و خب اینم حاصل مدت‌ها تلاش و زحمت بود که همینا رو به دست بیارم و این بخش زیاد مهم نیست، چون بالاخره این توسط انسان به قول گفتن درست شده و بالاخره افراد میدونن، ولی آخرین گزینه‌اش که میخوام بهتون توضیح بدم اون مسئله مهمتره که کسی بهش دقت نکرده. و اینو برای دوستانی که تازه کار هستن و با مدارها مشکل دارن یا نمیتونن خوب از نقشه خونی استفاده کنن، اینو آماده کردم یک درک راحت تری از این موضوع داشته باشید بعد از این. و همین که اگه مداری رو دیدید که ولتاژی بالاتر از ولتاژ باتری داشت، پس متوجه میشید این آیسی حالا هرچی هم که هستش یه بخشیش قسمت تقویت کننده یا بوستر داره که ولتاژ باتری رو بالاتر از حد معمول میاره. حالا میخواد نسبت به اون مدار بهش 5 ولت برسونه، 6 ولت برسونه. ولتاژی که بالاتر از ولتاژ باتری باشه در اصل اون مدار داخلش چی داره؟ یه بوستر داره یا تقویت کننده داره. خب تو این ویدیو خیلی ساده میخوام در مورد عمل کرد که فکر میکنم خیلی هاتونم دنبال این موضوع بودید و بدونید که دقیقاً مدارهای افزاینده یا تقویت کننده به چه صورت عمل میکنن و در آخر این مطلب جالبی رو بهتون خواهم گفت. خب بریم اول سراغ این که مدار تقویت کننده به چه قطعاتی نیاز داره یا به چه مواردی نیاز داره. اولش ولتاژ سورسه یا ولتاژ مرجعمون هستش. خب به دلیل اینکه ولتاژ هایی که میخوایم درست کنیم و ولتاژ باتری بالاتره، بس حتما این مدار باید مستقیما به ولتاژ باتری وصل باشه. این اولیش. و برای ساخت یک مدار بوست شما نیاز به یک سلف دارید، سلف افزاینده، یک ماسفت، یک ترانزیستور، حالا میتونه از نوع BJT باشه یا میتونه از نوع فت باشه ماسفت، و یه دیود شاتکی و یک عدد خازن یا خازن ها، بستگی به طراح نیاز این مدار داره که حالا چند تا خازن داخلش قرار بگیره. خب این از شکلی که دارید میبینید کاملا مشخصه دیگه، همه رو خیلی واضح کشیدم، فقط یه شماره براش گذاشتم دیگه. خازن ها رو سیوان گذاشتم، دیود و دیوان گذاشتم، ماسفتو که همطور که میدونید ترانزیستورها رو کیو داخل شماتیک نشون میدن، و سلفمون هم که عموما مثلا سلف الیکس خیلی توی نقشه ها میبینیدش و اینجا کاملا متوجه میشید که داستان این
مدل الیکس ها چجوریه و چه کاری انجام. خب بریم در مورد موضوعمون حالا توضیح بدیم به چه صورتی. نیا کنید ما ولتاژ مرجعمون گوشه همه رو نوشتم، حالا چه آیفون چه سامسونگ یا گوشه های اندرویدی دیگه. VCC مین و VDD مین که مال آیفونه، VBAT و VPH هم که معروفترین مسئله ولتاژ باتریمون هستش که در اصل ولتاژ باتریمون بعد از عبور از IC شارژ تبدیل میشه به ولتاژ تلفن و ولتاژ باتری حدوداً 3.8 ولته و بعد از عبور از IC شارژمون حدوداً این ولتاژ یه مقدار افزایش پیدا میکنه و عموماً موقعی که گوشی دارید شارژ میکنید ولتاژی حدوداً بین 4 تا 4.2 ولت تو بخش دوم، ولتاژ دوم که حالا میتونه VCC VDD VBAT یا VPH باشه، میتونید اندازه گیری کنید با مولتیمتر. خب این ولتاژ اولیش که مستقیم میاد داخل IC و داخل IC هم به نام وین یا ولتاژ ورودی معروف هستش که اونجا هم نوشتم و میبینیدش. این ولتاژ اولیه و راه انداز مدار هستش و یه ولتاژ مرجعم یا سورسمون دوباره یه انشاب گرفته اومده داخل سلف افزایندمون. خب اینو من اول توضیح بدم به چه شکلی. نیا کنید گوشی حتی روشن نشده باشه، وقتی باتری به کانکتور وصل باشه بس ولتاژ وارد مدار شده، بس مطمئنا به این سلف هم رسیده. حالا میخوام یه مثالی که حدودی فقط درکتون بره، چون دقیقا همین نیست، فقط شکلی میخوام یک جوری مثال بزنم که راحت تر درکش کنید. وقتی این حالت ولتاژ بهش میرسه به این سلفمون مثل یک پنکه رومیزی عمل میکنه. یعنی اگه شما موقعی که یک پنکه رومیزی روشنه بهش یک گوله کاغذی نخودی پرت کنید، دوران به سمت خودتون پرت میکنه. این هم یه همچین شکلیه قبل از اینکه بخواد کامل فعال بشه. ولی این سلف افزاینده نه ولتاژ تقویت شدهمونو به جایی ارسال میکنه نه کار خاصی میکنه. دو تا کار متفاوت انجام میده. یک، جریان تو خودش ذخیره میکنه و دوم اینکه جریان رو از خودش عبور نمیده. یعنی سلف ها عموما یکی از خاصیتشون اینه که جریان از خودشون در مقابل عبور جریان از خودشون مقاومت نشون میدن. پس جریانی که در خودش ذخیره میکنه وارد مسیر ولتاژ سورسمون یا منبع ولتاژ مرجعمون نمیشه، پس داخل اونجا گیر میکنه به خاطر همون الکترومغناطیسی که داره، خاصیت الکترومغناطیسی. خب این تا اینجا. حالا ما میخوایم بریم ببینیم که به چه شکلی چه اتفاق میفته که ولتاژ باتریمون که وارد سلف میشه و میاد داخل مدار به چه صورت یه دفعه‌ای حالا از 3.8 میرسه به 5 ولت، میرسه به 8 ولت، میرسه به 20 ولت یا 30 ولت تو مسیر بکلایت. البته تو مسیر بکلایت عموما دیود شاتکی که الان دارید توی آیسی میبینید خارج از آیسی قرار میگیره، ولی عموما ولتاژهای زیر 10 ولت این دیودمون هم داخل خود آیسی قرار میگیره. خب حالا اینجا چه اتفاقی میفته؟ نیا کنید ما اینجا یه پایه داریم به نام EN. این EN با اون ENی که فعال ساز کمی متفاوت داره، چون دقیقا EN داره پالس PWM رو به این ماسفتمون ارسال میکنه. خب ماسفت هم که میدونید که 3 تا پایه داره. پایه درین داره، پایه سورس داره و پایه گیت. و پایه گیت نقش همون سویچ رو داره، یعنی حالا بستگی به نوع NOP باید یک یا به قول گفتیم یک جریان منفی یا یک مسیر مثبت یا منفی اون بهش متصل بشه که این مسیر درین به سورس راه پیدا کنه. و همچون که تو شکل هم داره می‌بینیم ماسفتمون از نوع N هست، پس روی پایه گیتمون باید مثبت اعمال بشه. پس حالا اگه اینجوری حساب کنیم پس پایه اینیبلمون داره یک پالس PWM به گیتمون ارسال میکنه. پالس PWM هم که میبینید شکلشو دیگه، همون شکل مربعی، یعنی وقتی بالاست عدد یک، وقتی هم پایینه یعنی 0. پس یعنی همین 0 و 1 نشون دهنده اینه که وقتی که رو حالت یک قرار میگیره
ترانزیستورمون فعال میشه و ولتاژ از سمت مثبت به سمت زمین راه پیدا میکنه. ولی این حالت اتصال کوتاه نمیشه گفت، نزدیک به اتصال کوتاه هست. تو بعضی مواقع هم کنار همین ترانزیستورمون دوره یه دونه دیود شاتکی قرار میگیره که چی بشه، مقداری از این جریان خروجی رو دوباره به سمت مسیر مثبت برسونه، برگردونه. بستگی به طراح داره که حالا شکل‌های مختلفی داره، ولی عموما شکل مدار بوستمون همینجور به این سادگیه، زیاد اختلاف و زیاد تغییر خاصی نمی‌کنه، شکلش به همین شکل. خب حالا بریم بگیم که چجوری این اتفاق میفته که به قول گفتن این جریان ولتاژمون میره بالا. خب وقتی که مثبتمون شروع میکنه به سویچ کردن از طریق پی دبلیو پالسمون و وقتی این هر سویچ که میزنه یک جریان فوق‌العاده زیادی اونجا تولید میشه و همه اینا بستگی به اون ظرفیت به قول گفتنی سلفمون داره و این جریانی که اینجا افزایش پیدا میکنه در اثر این اتفاق داخل سلفمون ذخیره میشه. خب این تا اینجا و جایی نمیره، این انرژی ذخیره میشه توی سلفمون. حالا برای اینکه این جریان حرکت کنه و عبور کنه به یه محرک نیاز داره. ما اینجا یه دونه دیود شاتکی داریم و در اصل این دیود شاتکی ما نقش سویچینگ یا سویچ زدن رو داره. چه اتفاقی میفته؟ وقتی جریان ما بالا میره به همون نسبتا ولتاژ بالا میره دیگه. پس دیود هم میدونید یه آستانه شکست یا ولتاژ شکست داره. وقتی ولتاژ از حد نصاب داخل سلف بالاتر میره اتوماتیک دیود شاتکیمون شروع میکنه به عبور جریان، یعنی جریان رو به سمت جلو حرکت میده. خب این اتفاق داره هر بار اتفاق میفته دیگه. مثبتمون سویچ میکنه، جریان بالا میره، توی سلف ذخیره میشه و ولتاژ که از حد نصاب بالاتر رفت نسبت به ظرفیت سلفمون، دیود شاتکی اونو به سمت جلو حرکت میده، به سمت مسیر خروجیش. حالا مسیر خروجی میخواد بکلایت باشه، 20 ولت نیاز داره، همه اینا اون طراحی هستش که این ظرفیت ها رو مناسب چینده و اختصاص داده بهشون. حالا میخواد 5 ولت خروجی داشته باشه یا میخواد 20 یا 30 ولت داشته باشه، این دیگه بستگی به اون سلف یا سلف افزاینده‌مون داره که تو چه مقداری اونجا قرار داده باشن. و خب بعد از این چه اتفاق میفته؟ ولتاژ خروجیمون هم میاد تو به طور مثال اینجا میاد تو مسیر VDD بوستمون. حالا مثلا میخوایم اینجا 5 ولت نیاز داریم، میاد اینجا. اون خازن‌هایی هم که اونجا قرار دارن هم با شارژ شدن دیشارژ شدنشون هم باعث فیکس شدن اون ولتاژ میشن، هم نویز اون مسیر رو میگیرن یا به قول نقش فیلترینگ هم داره. و به همین راحتی یک مدار بوست ما اینجا درست کردیم که میتونه ولتاژ به طور مثال حالا یک آیسیو یا که یک مدار رو تامین کنه. و همینطور اگه هم بخوایم این دیود رو بیارید بیرون، یعنی دیود صفر از سمت بالا بخوایم بکشیمش، دقیقا میشه مسیر بکلایت مثلا آیفون 6 یا کلا گوشی‌هایی که بکلایت LCD TFT که نیاز به ولتاژ 20 تا 30 ولت دارن و به اون شکله. ولی اونایی که حدوداً زیر 10 ولت باشن این دیود شاتکی توی آیسی ها قرار میگیره و چون توی آیسی هم قرار میگیره احتمالاً خیلی از این آیسی ها یه کنترل کننده دما هم دارن و همچنین میتونن اون جریان خروجیش طوری تنظیم شده که بتونه دمای داخل آیسی رو کنترل کنه. در کنار هم خب بدنه هستش، پایه های منفی هستن که باعث خنک شدن آیسی میشن. خب این تا اینجا که درست شد، کاملا متوجه شدید که این مدار داره به چه شکلی کار میکنه. ولی خب نکته مهمش اینجاست. حالا بعد از این شما خب از ساختار کلی مدار بوست یا تقویت کننده آشنا شدید، میدونید اینا به چه صورت کار میکنن و حالا اگه روی نقشه بتونید این چند تا پایه رو پیدا کنید، یعنی یک پایه زمین. و حالا سوال من اینه، آیا با یک مولتیمتر میشه حتی تو حالت خاموش این مدار رو تست کرد یا خیر؟
اینو برام زیر همین ویدیو کامنت کنید آیا این ویدیو به دردتون خورد یا نه، یا در آینده میتونید ازش استفاده کنید یا خیر. این یکی از ویدیوهایی بود که خودم خیلی دوستش داشتم و تو دوره فصل دوم بود و تصمیم گرفتم که حالا اون یه مقدار کامل تر بود، چون داخلش هم در مورد سلپای کاهنده در مورد اونم صحبت کرده بودم و همه اینا تو نقش دارن توی جریان کشی های گوشی که نسبت به جریان کشی هایی که روی منبع میبینید میتونید متوجه بشید که مدار بوستتون به مشکل خورده یا مدارهای کاهنده‌تون. مدارهای کاهنده نمونه هاش میتونه باک ها باشن، میتونن LDO ها باشن که اونا مدارشون شکلش متفاوت تره و یه سری جریان کشی ها نشون دهنده اینه که این مدارها به مشکل خوردن. خب این کل موضوع بود و اگر این ویدیو براتون مفید بود حتما لایکش کنید، شیر کنید. شاید این ویدیو برای شما 15 دقیقه 20 دقیقه وقت بگیره، ولی برای اینکه من بتونم اینو کاملش کنم و تمام موضوعاتش رو بتونم در بیارم و مطالبی که توی فصل دوره تعمیرکار خاص آماده کردم حاصل ماها تلاش بوده. حالا شاید خیلیاتون میدونستید، ولی خب نکته آخرش اینه که اگه این شکل رو الان تو ذهنتون ثبت کنید، بعد از این میتونید مدارهای بوست رو حتی توی خاموشی هم با مولتیمتر چک کنید. کافی این عکس رو ببینید و نسبت به این مدار خیلی راحت شروع کنید به ارزیابی مدار بوستتون. و خواستم بگم که این یه نوع سبک جدید از تعمیرات و به جای اینکه شما روی هر مدار بوست مثل لایت، مثل آیسی تصویر، مثل آیسی اسپیکر بخواید وقت بذارید و تحلیل و تجزیه و تحلیلش کنید، اگر کافیه فقط همین موضوع رو بدونید میتونید رو همه این مدارها تسلط داشته باشید و پایه ها رو به این نسبت پیدا کنید و بیابی کنید. امیدوارم ویدیو به دردتون خورده باشه. نمیخوام زیاد طولانیش کنم. تا ویدیوهای بعدی، خدا نگهدار.